is a moment where he discovers someone like him. You have to express it in the eyes, and I tried to find a moment in my own life when I had seen and discovered somebody like myself for the first time. And I remember my daughter Claire being born, 30 seconds old. The doctor puts her in my hand, and I looked, and it was like a mirror. I could see myself. And I told Claire, when you see this scene, Claire, that's not Tarzan looking at Jane, that's me looking at you. These scenes, for me, are often the most difficult because you are trying to express such emotions that you feel yourself and you've experienced in your own life. I remember animating these scenes feeling the same emotions Tarzan was going through. And all you can do sometimes is just press harder on your pencil to try to make the drawing express what you're feeling in your heart, and you hope that the audience can feel it as they're looking at it. چطوری بچه‌ها، درود بر شما. اومدیم با فرست ایمپرشن یا تجربه من از Keep Your Hands Off آیزوکن بعد از 2-3 فصل. این جزء ویدیویی که بعد زمستون میدادم و تا الان عقب افتاده. معمولا اثری رو پیدا نمی‌کنم که یک روایت ساده، یک چیز ساده‌ای رو بخواد تو خودش جا بده و در عین حال اونقدر عمق یا سطح درگیر کنندگی داشته باشه که نیاز نباشه خودم رو بکشم تا بگم همچین چیزی داره و سرویس کنم. Keep Your Hands Off آیزوکن اثریه که یه جوری منو هوک کرد، یه جوری ازش لذت میبردم که بجز این صفحه مانیتور هیچ چیزی رو خارج از اون نمیتونستم ببینم. با هر سلیقه‌ای، اگر به آرت، انیمه، انیمیشن، نقاشی، کلا هر چیزی مربوط به بدونید، حالا هر چقدر میخواد جزئی کلی آرت، سراغ Keep Your Hands Off آیزوکن، میگم دیگه آیزوکن برید و بعد این ویدیو رو ببینید، چون من میخوام اسپویل کنم. البته که اسپویل که نه، همه ویدیوها اسپویل داره، خب منتها تفاوتش اینه که اگر اثر رو ندیده باشید، انگار یه سه چیزای رندوم دارم میگم، اگر اثر رو دیده باشید هم میدونید که قراره خیلی چیزایی که خود آیزوکن تو خودش جا داده رو صرفا تکرار کنم. یعنی اثر خودش انقدر خوب خودش رو شرح میده، انقدر همه چی خوب تو تصویر جاگذاری شده و یه سری دیالوگ گفته میشه که اصلا من یه سری چیزایی که مثلا اون موقعی که دیدم نوشتم و وایس گرفتم، بعضی از دیالوگای خود اثر رو گذاشتم و صرفا یه مقدار تغییرشون دادم. دقیقاً از اون اثرایی که دقیقه به دقیقه، اپیزود به اپیزود کلی وایس گرفتم و متن نوشتم راجع بهشون. و میگم اگه اثر رو تجربه کرده باشی، در نهایت یک سری چیزا رو من دارم صرفا تکرار میکنم. خود اثر خودش رو بهتر از هر چیز دیگه به نظرم تعریف میکنه و نیاز به توضیح من یا کس دیگه ای نداره. و البته بگم یک سری از این چیزا رو با کمک دیالوگا چون نوشتم ممکنه مستقیم همون دیالوگ نباشه و قطعا یک سری جاها دچار تغییرش دادم. مثلا اول همون واقعیت، بعدش اغراق، اونم تو حالتی که نه تنها باورپذیره بلکه به شدت جذابه و دوست داشتنی. حالا این چیزا رو اون موقع که داشتم مینوشتم تو طول اثر نوشتم، ولی الان کنار هم میذارمش. بالاخره یک سری متوجه آرت و جزئیاتش که نمیشن، پس بهتره هر چقدر ریز یا دروش کارمون رو درست انجام بدیم. که بعد من اصلا اینو نوشتم که یک سری جا تعریف کنم یا به نسبت همین جمله بگم آیا نبوغی داره یک جایی، مثلا دقیقاً اون جزئیات نداره، یا چرا داری همون اشتباهی که گفتی رو میکنی. چنان خودتو غرق چیز ریز میکنی که هیچ کس حتی به چشماش نمیاد که بیا ببین. و خود منم همینم، یه موقعی آرت که میبینم، یعنی با موس یه جوری لاین آرت اون آرت رو دنبال میکنم، یهو میبینم 2-3 ساعت درگیر یک عکس، یک آرت شدم فقط و یک جوری غرقش میشم، احساس میکنم میتونم تک تک خطایی که کشیده شده رو حس کنم. نمیدونم چی نیازه که توی اون حالت بیافتید. مشخصا خب باید یه علاقه ریزی احتمالاً به آرت داشته باشید و اینطوری هم نبود که اون 2-3 ساعت رو وقت گذاشتم چون میخوام استادی کنمش. نه، قشنگ غرقش میشدم. میگم همینطوری حس میکردم که میتونم تصور کنم چجوری براشه کشیده شده و یک سری جاها توی اثر آیزوکن هم همچین اتفاقی میافتاد و انقدر اصلا قراره چیز کنم دیگه. این ویدیو کلا تعریف و پاچه‌خواریه. تقریبا توی اون پکیج خیلی چیزای کاملی رو تو خودش جا میده و یک سری جاها اگه آرتیست باشید، تجربه داشته باشید توی این استریم، میتونید بگید که اوکی اینجا میتونست ادوانسر باشه، اینجا داره اینو درست اشتباه میکنه، ولی اون حسی که در آوردن در نهایت هر کسی میگیره، چه من و شما باشیم به نظرم، چه اون کسی که آرت رو دوست داره یا تو آرت اینداستری کار میکنه. تو طول اثر یه لبخند عجیبی رو صورت من بود، یک جوری چشمام برق زده بود و امواج دریا درش بالا پایین میشدن و هر لحظه میخواستن
به هم بکوبن و بترکن که این تجربه رو واسه من بایست کرده بود. یعنی اینو میخوام بگم یک سری ایرادهاش رو به هر دلیلی هست کلا جلوی چشمم نیامده، ولی جدا از اینکه بایست هستم نسبت بهش یا نه، همیشه من سعی میکنم تو ویدیوم یه بالانسی از اون چیزای بدی که داره یا اون چیزای خوبی که داره داشته باشم و متوجه شم اگه این چیز بده چه اون اثر دوست داشتم چه نداشتم، چه تفکری میتونه پشتش داشته باشه که طرف اینو در آورده. صرفا نتونسته، گند زده، یا ما مخاطبا خیلی ساده مثلا داریم ازش رد میشیم و کچ نمیکنیم اون چیزی رو که باید. مثلا میگم همون اول اگه بخوام ایراد بگیرم، پروژه‌ای که اینا داشتن کار میکردن اون نتیجه نهاییش خیلی میتونست بهتر باشه، اما آیا واقعا یه نبوغی پشتش داشته و از عمد اینطور بوده؟ چرا؟ کلا توجیه‌های زیادی هست که بگم اشکالی نداره، یا میتونیم اینجوری بهش نگاه کنیم که از عمد این مسئله و مهم نیست یه چیز چه تکنیک هایی داره یا چقدر زیبا و خوب به نظر میاد، قطعا هر لحظه ای که باشه با هر پروداکشنی با هر کوالیتی یک نفر میتونه زیر سوال ببره. همونطور که وقتی اینا دارن پروژهشو نشون میدن این چایی رو میریزه، بعد همه میتونن که what the fuck، ولی ما باهاش میتونن که یادت میاد مثلا زهرا همیشه این کارو میکرد این آورده تو لبش در از چیزی که مهمه حسیه که برای سازنده در اومده و هدفی که داشتن، نه اینکه برای مخاطب چی در بیاره. من برای خودم در میارم اون حسی که خودم میخوام توش میذارم. البته میازاکی طور دیگه، من هیچ وقت موقع ساختن اثرم به مخاطب فکر نمیکنم و مثلا این توجیهی که میگم یکی از چیزاش میتونه این باشه که خب اوکی این 3 نفری که الان دارن انیمه میسازن بودجه ندارن، تایم کافی نداشتن، نوپان، در نتیجه معلومه که باید اون پروژه‌ای که اینا میسازن اونقدر خوب نباشه. و مثلا یه ایرادی که شاید بشه گرفت، خود کرکتر میاد میگه که یه تصویر خودش صحبت میکنه، نمیخواد ما دیالوگ اضافه کنیم، ولی برای همچین چیزی که میگه بیش از حد شاید یک سری جا داره توضیح میده. حتی اگه من با یه دانسته قبلی سراغ اثر اومده بودم و یک سری چیزا رو میدونستم، به نظر من توضیح ها اضافه یا بد نیامد یا چیزی رو پیچیده تر نکرد یا بگم منو داره احمق تصور میکنه. این بستگی به شما داره، من اینطور حس نکردم. میتونم چیزی که توضیح میده اوکیه. حداقلش اینه توی اون پروژه‌ای که این 3 نفر میسازن و اون نهایی که ما میبینیم، اونجا حداقل هیچ دیالوگی نیست و اونجایی که هیچ دیالوگی نیست تو داری همه چی رو میبینی، کل اون مسیری که کاراکترها طی کردن داره اونجا واسه تو روایت میشه، در صورتی که اصلا سکانس اکشنه. اصلا چطوری سکانس اکشن یک همچین داستانی رو تو خودش جا میده که دقیقاً مثال دبره. دبر آقا آشپزیه دیگه، خب به تو تخم مرغ نشون میده، اون عکس تخم مرغی که داره نشون میده 3 بار زوم میزنه روش، تو اینجوری که پنیک اتک انگار میگیری. خب به خاطر اون چیزی که جلوتر برای تو روایت کرده، مسیری که کاراکترها دارن طی میکنن و حالا این معنی که این تصویر الان برای تو داره. و مثلا یه توجیه دیگه‌ش اینه که خب اگه بگیم مثلا این حالت مستند توی داره، مثلا خب این 3 تا کاراکتر که نمیدونن تو انیمن، پس مشخصا به همدیگه یک سری چیزا رو یاد میدن، توضیح میدن و در نهایت اون پروژه شونه که مهمه اون چیزا که خودشون میگن رو رعایت کرده باشه، که خب این کارو کرده. و شما وقتی به اون لحظه مثلا مهمه میرسی، اینطوری که اوکی من میدونم چه داستانی پشت این سر این هست. و یه کار دیگه ای که خیلی خوب به نظرم در میاره اینه که نشون میده اهمیت چی رو؟ پکیج رو، اهمیت این که چطور این آدما به هم وصل میشن و هر کدوم مثلا یک وظیفه‌ای دارن، چطور میتونن تاثیر داشته باشن تا کوالیتی اون کار بیشتر بشه. مثلا تو وایس اکتور داری خیلی بیش از حد پشنت نسبت به اون چیزه، ولی کلا داره یه فاز دیگه در میاره. یه منیجریو داره که اینجا میتونه ضد حال باشه، ولی ضد حالیه که حداقل منطقی تره که اوکی آرتیستا بعضی موقع انقدر میتونن کیاتیک باشن یا پشنتن نسبت به کارشون یا هر چی که اون کریتیویتی هر چیز جلوشون رو میگیره و یهو نمیتونن کار کنن، یا بیش از حد دارن کار میکنن یا به هم ریخته دارن کار میکنن و تو واسه اینا یه سری محدودیت میذاری که بتونی کارو بالاخره برسونی. چطوری یه نفر پشن داره نسبت به ضبط صدا و اون مثلا چه خاطرایی داره، چطوری همه چی این دست به دست هم میده، یا مثلا آرتیستای بک‌گراند وقتی بهشون نتونی اون ویژنی که داری رو شهر بدی به واسطه اون محدودیت زمانی که داری، مثلا ممکنه این چیزو اشتباه بهت برسونه و حالا تو اصلا فرصت
وسط اینو نداری تغییر بدی، یهو باید رو اون سوار شی یا تا لحظه آخر یه چیزی عوض کنی. یا اصلا چی میشه که حالا به خصوص توی انیمه میاد میگه که آقا ما یه دونه تیوی ورژن داریم، بعدن میایم بلوری میدیم، خیلی از خطاهامون رو فیکس میکنیم، خطاهایی که واقعا از نظر آرتیستیکلی اشتباهه، یعنی پرسپکتیو برای خودش یک چیز به خصوصی رو تعریف میکنه. و وقتی مثلا توی حتی درگن بال اگه مثالش اومد توی ذهنم، وقتی میبینی که مثلا گوکو انقدر بزرگه بعد ویلن کوچیکه، حس اشتباهی میده. بعد تو نسخه بلوری برین نگاه کنید دقیقاً برعکس شده، به خاطر اینکه اون حس قدرت رو صرفاً از طریق دیالوگ و یک سری چیزا قرار نیست که بگه. و واقعا هم میتونه آزاردهنده باشه این قضیه، این که آقا خب من چرا به خاطر اینکه دارم یه تیوی ورژن میبینم به عنوان کسی که درک میکنه مثلا همچین چیزی رو، باید کمتر توجه کنم تا کمتر اذیت بشم. یه مثال دیگهش مثلا جوجوتسو کایسن سیزن 2 توی ورژن تیویش اون فایت سوکوناوی ماهوراگا اگه اسمش درست یادم باشه الان، اصلا بد داره کات میخوره، نه تنها ویژوال کلاریتی نداره، از یک صحنه یهو وارد یک صحنه دیگه میشه که انگار اینا فست ترافل کردن به یه منطقه دیگه کاملا، و تمام اون ایراده رو اصلا خیلی از اون مخاطبای عام متوجه نمیشن و میتونن ببیچونن، ولی حداقل خدا رو شکر که توی بلوری درست کردن و خیلی بهتر شده. چطور یه آرتیستی میاد میگه آره جوجوتسو کایزن سیزن 2 یه سری اپیزوداش اصلا توهینه به مخاطب اون شکلی که اومده، ولی خب اکثرا نمیفهمن، همینطوری که یوهو، ولی یه سری هم که میفهمن میدونی چطور خود آرتیستا و تمام عوامل پشت صحنه میتونن این قضیه سوء استفاده کنن یا به خاطر هر خطایی که هست دوچاره هر چیزایی بشن. میگم خیلی چیزا رو تو خودش جا میده و اگه الان من بخوام راجع به همشون صحبت کنم واقعا دهنم سرویس میشه، چون اون موقع هر دقیقه، هر لحظه، هر اپیزود دائما داشتم مینوشتم وایس میگرفتم اینجا عالیه، اینجا عالیه، اونجا عالی نیست. خودم الان نگاه میکنم یه حالت فرسایشی واسم داره. آیا الان که مثلا 6 7 ماه گذشته اونقدر اثر رو دوست ندارم؟ نه، حرفم این نیست. منتها نکته اینه مشخصا من نمیتونم اون تجربه اولم با این اثر رو دوباره داشته باشم و اون تجربه اوله خیلی خاص بود برای من، خیلی عزیز بود، خیلی متفاوت و عجیب غریب بود. همین الان دوست دارم با یک چیز دیگه یا با خود همین اثر بتونم دوباره اون تجربه رو بگیرم. نمیتونم، همونقدر دوست دارمش، ولی مثلا یه نکته که اون موقع بزنم رسیده دقیقه به دقیقه، لحظه به لحظه نوشتم، الان قرار نیست همون رو دوباره بنویسم که، یعنی نه اینکه دیگه اون چیزا وجود ندارن یعنی خب یه بار تو ذهنم اومده اون لحظه بیشتر مثلا واسم تو تصویر بوده، الان صرفا میدونم اون چیزا رو ازش لذت میبرم دیگه، خودم ول میکنم و نگاه میکنم، عشق میکنم. به شدت اثریه که دوست داشتنیه و وقتی میگیم یک سری اثر رو لاو لترن، پشنتن، سر یه سری اثرها که این حرف زده میشه خیلی برچسبی به نظر میاد، یعنی برچسب درجه به کریز دریش زده مارکتی، مثلا لاو لتر، مثلا پشنت، ولی اینجا اصلا همچین حسی نداشتم. فوق‌العاده بود. حتی هر اپیزود که تموم میشد یه سری آرت و ایلستریشن میذاشت تهش و با ذوق، با لذت، با انتظار این که اون ایلستریشن آخر این اپیزود چیه میشستم اونا رو نگاه میکردم و همه‌شون رو سیو کردم که رو صفحه میذارم. اصلا نمیدونم حتی اوپنینگش هم که اوپنینگ عجیب و غریبی نیست، مثل چیونه وقتی یه بازی خیلی دوست داشتنی میشه، وقتی یه جایی خطایی داره یا کار عجیب و غریبی نمیکنه، اون کار احمقانش، اون خطاش هم عزیز و دوست داشتنی میتونه بشه. میدونید برای همینه که میگم من نسبت به این اثر بایسم و رو من نباید حساب کنید که من خطاهاشو بگیرم، چون اون حسی که برای من مثلا درست کرده، من اینطوری هم این یه سری خطاهاش، به سری اشتباهایی که میکنم عزیز یا بامزه است. یا مثلا میگم توی همون آخرش اینا پروژه میسازن یک سری جاها، آقا خودش میگه تو وقتی به یک تصویری حرکت ندی، موشن ندی، اصلا تو اونو انیمیت نکردی. خب چه فرقی میکنه با مانگا؟ دقیقاً. و یهو میبینی مثلا یه جا داره همون کارو میکنه، تصویر یه جایی ثابته و اون شکلی حرکت نداره. و مثلا وقتی ذهنتون رو کچ میکنه دو حالت داره دیگه، اینطوری که همون اشتباهی که خودت میگی و داری میکنی، مثلا ددپول که تو فرست ایمپرشنش گفتم و مثلا اذیتت میکنه، یا اینجا ممکنه این حالت رو بگیری که میفهمم اوکیه و حتی یه با نمکی ریزی داره یا شاید یه حالت شیرینی تلخی طوری داره. تا همین الانش هم کم تعریف نکردم از این اثر، ولی همینجا هم نوشتم یکی از نکته این نیستش که مثلا تمام چیزایی که اون موقع نوشتم نمیخوام بگم چون نمیخوام تعریف کنم، ذوقشو ندارم، صرفا روند رکورد کردن این ویدیو عقب افتاده از زمستون رو می‌خواستم یکم عوض‌تر کنم که راحت‌تر بشه. یه سری اثرهایی که من تجربه کردم و توی آشغال‌ترین ها راجع بهشون صحبت کردم، یعنی 30 ثانیه بیشتر بهش فرصت ندادم. مثلا من به یکی از بچه‌ها تازگی برگشتم
برگشتم گفتم بیا من برو این ویدیو رو ببین، راجع به اسکات پیلگریم صحبت کردم. بعد خودم رفتم نمی‌دونم که چرا من اصلا این ویدیو رو فرستادم. 30 ثانیه من وقت ندادم به اون اثره و مشخصا وقتی 30 ثانیه به اون اثر وقت ندادم و در این حالی که از اون چیزایی بوده که دوست داشتم، حداقل ترجیح میدم یک ویدیو مجزا داشته باشه که بگم چقدر از اون چیز لذت بردم یا اون 30 ثانیه منظورم چی بوده که گفتم از فلان جاش بدم میاد، یه مقدار بیشتر باز کنم، حتی اگر وارد این نشیم که آقا به خاطر اینکه لنزش اینجوریه، اینجا اینقدر فریم داره چیز میشه، اینجا داره پاز داره فلان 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 فلان. یکی از چیزایی که نوشتم اینه که این اثر خوب میرسونه چی باعث میشه ما یه اثر بد هم میبینیم برامون عزیز بشه یا برای یک سری کلش عزیز بشه، یه بخش به خصوصش عزیز بشه، یا اگه برای همه بده و اون کارگردان اگه کارنامه‌شو ناکنه همه اثر رو شاهکاره بگه اون یه دونه اثر واسه من پرسوناله و از همه عزیزتره که از همه نظر هم آشغاله و یه چیز ریزی که چشم خیلی از ماها کچ نمیکنه دیگه، حالا به واسطه تجربه‌ای که داریم یا هر چیزی که هست. سینرژی کاراکترها رو نوشته بودم، اونها خیلی بیشتر نوشته بودم، در رابطه منیجر نوشته بودم، چطور یه آدمی که مثلا اوتیسم داره فرض کن ولی استعداد داره رو باید منیج کنی، یه آدمی که حالت کیاتیک داره، اصلا یه آدمی که مثلا بودجه داره چجوری بودجه اون چیز کنی. دوباره در رابطه با این نوشتم که ترکیب برنده پکیج، یه چیزی که اون موقع نوشته بودم تازگی‌ها سر الن ویک و اینا بهش اشاره کردم اینه که کاش روی یک سری چیزا بیشتر سوار می‌شدن. یعنی مثلا اینکه آقا اون چیزایی که بعد کنار هم قرار بگیرن تا اثر منطق داشته باشه یا تاثیرگذار باشه توی اون داستان به نسبت دنیای ما و تو ذهن مخاطب این ستا کنار هم چجوری به اون نتیجه میرسن که ما بگیم این اثر خوبه و هر چقدر اگزاجریت شده است لذت بخشه یا قابل درکه. طبق معمول همیشه درخواست بیشتر میشه داشت، کاش اینش بیشتر بود، کاش اونش بیشتر بود، کاش اون کاری که من میگم رو میکرد، ولی مهم اینه که ما هدف سازنده رو درک کنیم و صرفا در راستای این که سازنده هدفش رو اچیو کرده یا نه صحبت کنیم. یک سری از این چیزایی که میگم به نظر من دایرکشن متفاوتی نمیگرفت، هنوزم میتونست به اون هدف برسه و یک سری جاها بیشتر تو خودش جا بده چیزها رو. اون موقع نمیدونم راجع به چی صحبت میکردم دقیقاً، ولی نوشتم یک سری چیزها هست که به عنوان تعریف برای این اثر میشه استفاده کرد ولی نمیگم، چون دقیقاً همون حرف رو برای یک اثر دیگه بزنی داری بدش رو میگی و میشه مغلطه کرد. کلیت و کانسپت این حرفم و این قضیه رو بارها راجبش صحبت کردم و میدونم چیزی که دارم بهش فکر میکنم چیه، به خصوص راجب Keep Your Hands Off آیزوکن نمیدونم کدوم بخششو دارم میگم یا راجب چی صحبت میکنم یا کجاش منظورم بوده. و میبینید اگه اثر رو دیده باشید من واقعا چیز جدیدی نگفتم به نظر، ولی خب هنوزم واسه مطرح این دوباره صحبت کردن، دوباره مطرح کردن یک سری چیزایی که آدم دوست داره، به خاطر اینکه یادمه ما یه بار با بچه‌ها نشسته بودیم داشتیم صحبت می‌کردیم راجع به اسپایدرمن تو اسپایدر ورس یا اکراس اسپایدر ورس و اینطوری بودیم که آقا اینجا مثلا این رنگ داره اینو تعریف میکنه، اینو تعریف میکنه، اینو تعریف میکنه، ولی اینکه بچه‌ها اینطوری کرد که خب این رنگ هم چیزی رو تعریف میکنه، تو چرا داری تکرارش میکنی؟ اولا که شاید خیلی متوجه نشن، دو توی جمع ما هم که الان همه متوجه میشیم خب من دوباره لذت میبرم که بگم آقا اونجایی که اون رنگ داشت این اصلا تعریف میکرد چقدر حس درست و چقدر حس قشنگ، چه حس خوبی گرفت. خیلی جا هستش که تو الگوریتمو مشخصا میبینی و متوجه میشی ولی خب وقت هیچ حسی نداره. قرار نیست چون اون الگوریتم درست بوده، چون یک سری چیزا درست کردن هم قرار گرفتن درجا من یه حس به خصوصی بگیرم. دوست دارم تکرار کنم و به نظرم اوکیه. این موضوع برای یه ویدیو دیگه است ولی اینجا میخوام صفحه بهش اشاره کنم. منظورم اینه اوکیه که یه اثری که خیلی رو پرده است همه چی خودش رو شرح میده بازم تکرارش کنید و حس خودتون رو به یه شکل دیگه‌ای در کنار اون یا حالا هر جوری که حالا مد نظرتونه تعریف کنید. مثلا نمیتونم حرف بزنم، یه سری جا جمله بندی ما همه چیمون کلا خراب تا حد مثلا سیستم آموزشی و اینکه چی باید یاد بدن چی ندن هم رفتم و مثلا اونا رو هم گذاشته بودم، راجع به اونا هم نوشتم صحبت کردم و خب تازه اینا چیزاییه که مستقیم تو اثر هست. یعنی منظورم اینه اصلا دیگه سمت برداشت‌های استعاره‌ای و چیزای اون شکلی دیگه نمیرم، اونا رو کلا ولش کن. خلاصه که یکم به هم ریخته شد. واقعا خوشحالم یه ویدیو براش رسوندم جدا از آشغال ترین‌ها. ترجیح میدادم خیلی ویدئوی شاید ایموشنال تری باشه، خیلی ترتمیز و جمع و جورتر از یه پوینت به یه پوینت دیگه برسم، ولی فعلا نه. بعداً به کمک همین انیمه یا کلاً هر آنچه که هست نسبت به مسائلی که توی این ویدیو طرح شد
یا چیزهای مختلف ویدیو درست میکنم. فعلا اولویت درست کردن یک سری ویدیو از اون چیزایی که توی زمستون عقب افتاده و کنسل نشده. نظر شما راجع به این اثر Keep Your Hands Off Aizoken چی بود؟ شما چطور دوست داشتید؟ شما چطور ارتباط برقرار کردید؟ شما اگه بخواید مثال بزنید، سقف داره میز رو سرم، شما اگه بخواید مثال بزنید با یه چیزی تشبیهش کنید، اون حس به خصوص رو سعی میکنید مثلا یه اثری رو بیارید بگید مثل این میمونه که همزمان چه میدونم دیویل میکرای با دوم بازی کنی، مثال دارم میزنم، یا نه از خود اثر استفاده میکنید و دقیقاً چیزایی که خودش داره رو تکرار میکنید به خاطر اینکه تجربه خاصه و شاید کنار چیز به خصوص قرار نمیگیره. من نزدیکترین چیزی که الان به ذهنم میرسه شاید بلو پریت باشه، خیلی حس متفاوتی داره ولی خب نزدیکترین چیزیه که میتونم به Keep Your Hands Off Aizoken بگم و در رابطه با پروداکشن انیمه و اینجور چیزا نیست، در رابطه با یه نفریه که یهو آرتیست میشه و خیلی هم اتفاقا پیشنهاد میکنم سراغ مانگاش برید. من انیمه‌شو خودم هنوز ندیدم، یه اپیزود دیدم اینطوری بودم که حس کنم مانگاش بهتره، ولی حالا کلا راجع به چیزهای مختلف خیلی میشه صحبت کرد. ولی عجیبه زمستون خیلی من چیزا خوبی دیدم و قشنگ الان این ویدیو مختلفو دارم درست میکنم، هی اینطوری هم اینو یه بار دیگه میخوام ببینم، اینو یه بار دیگه میخوام ببینم، یه مقدار بیشتر بگذره، بیشتر یادم بره، سراغش برمیگردم احتمالاً. حتما کامنت فراموش نشه. دمتون گرم که این ویدیو رو تماشا کردین. این حرفا امیدوارم که چیزی جا ننداخته باشم تا اونجایی که میشه و یادم مونده 2-3 فصل گذشته منم سعی کردم همه وایسام همه متنامو نخونم که اینطوری باشم که دوباره 2-3 ساعت ویدیو نشه. واقعا همین، چیز دیگه نمیمونه. دمتون گرم و شب و روزگار خوش.